برو بخیر تیز برا برو بخیر خسته نشوید فقط نظم را مراعات بکنید نزد شهر ازدحام به شما بیشتر معلوم است که هر کشور حق دارد که اردوی منظم و اردوی مقتدر و قوی داشته باشد و نیز کشور افغانستان کشور عزیز ما نیاز دارد به یک اردوی مقتدری که از مرزهای خیش بتانه دفاع بکنه در برابر هر نوع تجاوز و اشغال ایستادگی نشان بده و تجهیزات نظامی خود تدریب ببینه تمرین بکنه و هر کشور این حق داره که از خود دفاع بکنه. البته به تمام کشورها ما اطمینان میتیم که اردویی که ساخته میشه در افغانستان این اردو به ضرر هیچ کشوری نیست، بر علیه هیچ کشوری نیست، بر علیه هیچ همسایه ما نیست، بلکه برای دفاع کشور خودمان، برای دفاع مرزهای کشورمان دیگه، برای تامین امنیتمان، برای دفاع از نوامیس ملیمان، برای دفاع از سرزمینمان دیگه تأسیس شده و ساخته میشه و ان شاء الله العزیز در خدمت مردم می باشه. Hai salado ou chocsfeer? Ne, chocsfeer. Afghanistan Islamic Emirates is a nation of composed a powerful army in the area and committed that never will use this army against other countries. Molto